آروم گفتم بله. اما چه بله گفتنی که از بله گفتن برای مرگ منم سخت‌تر بود. خانم بزرگ جلو اومد. تو رو بالا زد و با دیدنم لبخند زد و گفت پنجه آفتابی ماشاءالله. ایازم ببینه میپسنده. دخترش از پشت سر مادرش خم شد و نگام کرد و گفت شهره انگشت کوچیکشم نمیشه. سلیقه شما از خانداداشم بهتره. خانم بزرگ دستی به صورتم کشید و گفت خوشبخت باشی. برام نوه میاری، پسر میاری، زن خوبی میشی، عروس خوبی میشی. به حرف شوهرتو من و پدر شوهرت گوش میدی. نسلمون رو ادامه میدی. یه شال قرمز دور کمرم بست و یه دونه شالم روی سرم انداخت. این حرفا رو که میزد با قاشق روی شونم میزد. از تو کیفش یه دسته پول به شالم سنجاق زد و گفت مبارک انشالله. از اینکه تا اینجا رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. دوستای مهربونم، با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون میتونید اولین نفری باشید که از داستانهای جدید کانال خودتون با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. من حتی نفهمیدم چی مهریم گذاشتن. ایاز خان حتی برا بردنم نیومده بود. با ماشین اومده بودن دنبالم. دختر خاله هام و همسایه ها با دایره زنی عمه یکم رقصیدن. خانم بزرگ به همشون شاباش داد و خوشحال بود. بهش میومد زن مهربونی باشه. با لبخند نگام میکرد. عمه نزدیکش شد و گفت خانم بزرگ وسایلی که آوردین و کی بیاریم؟ خانم بزرگ به خواهرام نگاه کرد و گفت برای این دخترا باشه. برای عروسم توی اتاقش گذاشتیم. چشم خواهرام برقی زد و تو اون همه درد خوشحال شدم که حداقل اونا خوشحالن. شوکت با گریه نگام کرد و اومد جلو و بغلم گرفت. میخواست چیزی بگه که عمه از من جداش کرد و گفت ولش کن دختر، باید برن. گریه نکنی عمه، صورتت خراب میشه. حیف این خوشگلی که بخواد با اشک خرابش کنی. آقام دست به سینه جلوی در ایستاده بود. صدای گریه های همه می اومد. مامان نتونست از اتاق بیرون بیاد و عمه تا جلوی ماشین کمک کرد برم. اولین بار بود کفش می پوشیدم. چه برسه به کفش پاشنه‌دار. آقام سرمو بوسید و گفت آبرومو خریدی بابا جان. بعد رفتنت خونمو پربرکت کردی. خدا از خوشبختی و مال دنیا بی نیازت کنه. من ازت راضیم. خدا هم ازت راضی باشه. اشکام سرازیر بود. خم شدم و دست آقامو بوسیدم. عمه با بغض کمک کرد سوار ماشین شدم. بی صدا اشک میریختم و از زیر اون پارچه قرمز به آقام که با پشت دستای چروک خورده و پینه بستش اشکاشو پاک میکرد نگاه میکردم. اون از این به بعد تو رفاه بود و حداقل شب تا صبح بیل نمیزد تا دستاش اونجور ترک بخوره. روز عروسی برای هر دختری بهترین روز زندگیشه و اون روز رو از بچگی آرزو داره. من ولی بدون آرزوهام لباس عروسی تن کردم. بدون دیدن داماد عقد کردم. حتی نمیدونستم مردی که شب قراره باهاش هم بستر بشم چه شکلی داره. عمه سرمو بوسید و گفت خوشبخت باشی عمه جان. خانم بزرگ جلو نشسته بود و گفت همیرا، اون شالی که بهش پول سنجاق شده رو میتونی به هر کسی که دوست داری بدی. وقتی خانم بزرگ اینو گفت از زیر شال نگاه کردم به بیرون. شوکت هم اومده بود و کنار عمه ایستاده بود و به پهنای صورت اشک میریخت. شال رو از شیشه پایین ماشین به طرفش گرفتم. از دستم گرفت و محکم به سینه‌اش فشرد. با گریه گفتم قالیی که بافتم برا تو باشه شوکت. شوکت گریه ها شدت گرفت. یکی از آرزوهام این بود بتونم ماشین سوار بشم و اون اولین بار بود. دستم از شدت گریه میلرزید و از اونجا دورتر و دورتر می شدیم. از خونه پدرم رفتم و دور شدم. بچه تر که بودم موقع رفتن سر زمین از دور عمارت اربابی رو چند باری دیده بودم. یه حیاط بزرگ بود که از در که وارد می شدی یه عمارت 2 طبقه گوشه سمت راستش و روبروی عمارتشون اتاقای کارگرای عمارت و مطبخ و انبار بود. وسط یه حوض بزرگ بود و کلی درخت گردو توی حیاط بود. جلوی در عمارت رو چراغ بسته بودن و ساز و دهل می زدن.
خیلیا دنبال ماشین عروس پیاده می اومدن و به امید خوردن شیرینی خونه ارباب بودن. ماشین حوض وسط رو رد کرد و گوشه ای ایستاد. از زیر تور نگاه می کردم. زنا توی حیاط بودن و همه وزک دوزک شده بودن و لباسای رنگی پوشیده بودن. چه خبر بود اونجا؟ اون همه مهمون برای عروسی من بود. پیاده شدیم و جلوی پاهام گوسفند زمین زدن و قربونی کردن. پدر شوهر من ارباب بود. با کت و شلوار توی ایوون نشسته بود. تو دستش بافور بود و منقل زغال جلوی روش. کسایی که کنارش بودن هم سن و سالای خودش بودن. با بزن و به رقص رفتیم داخل اتاقی توی طبقه بالا. اتاق بزرگی بود و دور تا دورش مبل بود. میزدن و میرقصیدن و خانم بزرگ روی مبل کنارم نشسته بود و دست میکوبید به هم. دستش روی پام گذاشت و گفت: همیرا جان، عروس قشنگم، بلند شو، نوبت رقصیدن توه. دستمو گرفت و بلندم کرد. من اصلا رقص بلد نبودم. برای درد بی درمون خودم رقصیدم و روی سرم شاباش میریختن. بچه‌ها زیر دست و پاهام جمع میکردن و من مثل عروسک خیمه شب بازی میرقصیدم. رقصیدم برای بدبختیای خودم. مهمونا پلو و گوشتشون رو خوردن و همه رفتن. خانم بزرگ به خدمتکارشون اشاره کرد منو ببره اتاقم و گفت: دختر جان، یه اتاق خواب خیلی خوب برات آماده کردم. همه چیزشم خودم سفارش دادم. برو که خوشبخت باشی. ایاز خان رو هم میفرستم بیاد. یه وقت گریه نکنی ها. خونوادت از امروز تو رفاهن. هر وقت مشکلی بود میان پیش خودم. خم شد صورتم و بوسید و خدمتکار کمک کرد برم. تنم میلرزید و به هم شامم ندادن. میگفتن عروس قبل از هجله نباید چیزی بخوره. خدمتکار شخصی خانم بزرگ منو همراهی کرد. رفتیم طبقه پایین. در اتاق بزرگی رو باز کرد. یه اتاق قد کل 4 تا اتاق خونه ما. کفش فرش دستبافت قرمز فهم بود و پرده های مخمل زرشکی. تخت 2 نفره چوبی بالای اتاق بود و پایینش چند تا مبل چیده شده بود. یه میز بود پر از سرخاب و سفیدا. کمدای کنار تخت لای درشون باز بود و معلوم بود پر از لباسن. آهی کشیدم و روی تخت نشستم. خدمتکار خانوم با لبخندی گفت: عروس خانوم، فقط بچه دار شو. هرچه زودتر بهتر. بیرون که رفت دلم پر بود و با صدای بلند شروع کردم گریه کردن. بالشو توی صورتم فرو برده بودم تا صدام به بیرون نرسه. از پارچه استیل کنار پنجره آب توی لگن ریختم و صورتمو شستم. همه جا ساکت بود. خبری از ایاز خان نبود. اگه می اومد چه رفتاری باید نشون میدادم؟ اونقدر عصبی بودم و فکرای منفی به سرم میزد که داشتم دیوونه می شدم. کاش زهری چیزی همرام داشتم و همون موقع خودمو می کشتم. روی بالشای پر دراز کشیدم و چشمای خستم و روی هم گذاشتم. با سر و صدای صبح بود که بیدار شدم. اونقدر خسته بودم که نفهمیده بودم کی خوابم برده. خبری از داماد نبود. معلوم بود حتی حاضر نشده پا توی هجلش بذاره. از پشت پنجره بیرون رو نگاه کردم. همه کار میکردن و عمارت رو تمیز میکردن. خانم بزرگ آروم به در زد. سری گفتم: بفرمایید تو. اومد داخل. چقدر زن محترمی بود. اولش لبخندی روی لباش بود، اما بعدش سری متوجه شد که ایاز خان نیومده. با تعجب به هم نگاه میکرد. آب دهنش رو قورت داد و گفت: نیومد؟ سرمو پایین انداختم که با حرص گفت: از دست تو ایاز خان، اینقدر کل شقبازی با من در نیار. بعدم رو به من کرد و گفت: میاد همیرا، صبر کن. بیا برو تو باغ یه هوایی بهت بخوره، دلت باز بشه. غصه نخور. دامادت امشب هر طور شده میاد تو اتاقت. حتما امشبو تو همین هجله سر میکنه. اون شهره 1000 جور جادو و جنبل بلده. خدا هم شناختش که دامنشو سبز نمیکنه. همینجور که خانم بزرگ از اتاق میرفت بیرون گفت: تا باغ رو میبینی میگم برات یه صبونه عروس پسند بیارن. برو آشناشو همه جا رو ببین. آروم گفتم: خانم بزرگ، شما اسبم دارین؟ گفت: آره،
پشت عمارت استبل داریم. اسب دوست داری؟ علی عاشق اسب بود. قرار بود یه روزی یه دونه بخریم و گفتم آره دوست دارم. گفت برو ببین. میخوای بگم صفیه باهات بیاد؟ صفیه خدمتکار مخصوص خانوم بود. همونی که دیشب منو به اتاقم آورده بود. زیر لب گفتم نه ممنونم. چقدر خانوم بزرگ با محبت بود و خانومی برازندش بود. روسری کوچیکی رو روی سرم انداختم و پیراهن گلداری که تا روی زانوهام بود رو تنم کردم. سفیدی پاهام برق میزد و خودم هم خوشم اومده بود. اگه آقا میدید حتما کتک مفصلی به هم میزد. ولی خونه اربابی همه آزاد بودن. خانوم بزرگ حتی روسریم سر نمی کرد. استرس داشتم ولی بیرون زدم. میترسیدم یه وقت با زن ایاز خان روبرو بشم. اما انگار خبری ازش نبود. برام دمپایی جفت شده جلوی اتاقم گذاشته بودن. چقدر اونجا رویایی بود. پام کردم و رفتم بیرون. هر کسی منو میدید سلام میکرد و لبخند میزد. به طرف استبل رفتم. اسب دوست داشتم. در رو باز کردم و رفتم داخل. خیلی بزرگ بود. بیشتر از 10 تا اسب اونجا بودن. تعریف خونه اربابی همیشه توی دهنا بود. ولی تا نمیدیدیش از عظمتش با خبر نمیشدی. یه اسب سفید بود. با لبخندی گفتم سلام. جواب داد علیک سلام. مثل برق گرفته ها، جندیده ها از جا پریدم. مگه اسبم حرف میزد؟ استغفراللهی گفتم و با بسم الله گفتم وای مگه اسبم حرف میزنه؟ که اون صدا گفت آره اسب خونه ارباب حرف میزنه. اینجا همه چی حرف میزنه الا آدماش. دیگه قلبم داشت از شدت زدن بیرون میزد. چرخیدم که فرار کنم که محکم خوردم به سینه کسی. سرمو بالا گرفتم. پسری بود که با خنده نگاهم میکرد و گفت از مهمونای دیشب عروسی هستی؟ زبونم بند اومده بود و از ترس نمیتونستم حرف بزنم. با لبخند گفت من بودم که حرف میزدم نه اسب. نه ترس دختر جون. دستمو از رو دهنم برداشتم و گفتم ترسیدم. زیر لب گفت اینجا چرا اومدی؟ نخواستم به خدمتکارا رو بدم و باید از همون روز اول محکم می بودم. من برای جنگیدن با تقدیر ضعیف بودم. ولی برای ساختن یه زندگی پر از آرامش قوی. گفتم عمارت خودمه. باید از شما اجازه بگیرم. ابروشو بالا داد و گفت عمارت شماست؟ شما کی هستید؟ چپ چپ نگاش کردم. از من 10-15 سالی بزرگتر میزد. با لبخند نگام میکرد. گفتم من زن ایاز خان هستم. خانوم این عمارت. خنده رو به زور روی لباش جمع کرد و با مکس نگام کرد و دستش رو روی سینه‌اش گذاشت و گفت خانوم اولین بار میبینمتون. ببخشید. خواهشاً به ایاز خان نگید بی احترامی و بی ادبی منو. چقدر حس قشنگی بود خانوم صدام زدن. با بادی که توی قبقب انداختم گفتم نمیگم ولی دیگه تکرار نشه. آروم گفت ممنونم خانم. ایاز خان خودشون کجا هستن؟ چه میدونستم کجاست؟ نگاش کردم و نخواستم دروغم فاش شه. گفتم ایاز خان بیرونن. رفتن برای یه کار مهم تا ظهر میان. بعدم با عجله از استبل بیرون اومدم. اگه میموندم حتما خودم رو لو میدادم. با لبخند نگام میکرد. توی حیاط عمارت همه با لبخند نگام میکردن. هوا سرد شده بود. یا من به خاطر شام نخوردن شب قبل اونقدر تنم میلرزید و قندم پایین بود. خانم بزرگ از پنجره اتاق صدام زد و گفت همیرا جان بیا صبحانه بخوریم. رفتم داخل اتاقی که داخلش بود. ارباب نبود و من و خانم بزرگ تنها بودیم. خانم بزرگ همون جوری که عمم گفته بود واقعا زن با شخصیت و با محبتی بود. سفره پهن بود و همه چیزو چیده بودن. با اجازه از خانم بزرگ نشستم و بعد از شروع اون منم چند تا لقمه‌ای از سرشیر تازه‌شون خوردم. انگار جون تو بدنم برگشته بود. خانم بزرگ یه چای بیشتر نخورد و گفت
ارباب برای سرکشی بیرون رفته. رفتم اتاق ایاز، اونجا نبود. نمیدونم کجا رفته. این پسره آخر منو دقمرگ میکنه. شهره الاناست که پیداش بشه. میاد برا صبونه. اون هووی تو نیست همیرا. اون فقط اینجاست چون ایاز نمیتونه بفرستتش خونه پدرش. چون میگه گناه داره. لبامو به زور از هم باز کردم و با لبخند تصنعی گفتم خانم بزرگ، شهره خانم و ایاز خان همو دوست دارن؟ خانم بزرگ نگام کرد و گفت اوایل آره، ولی بعدش دیگه نه. شهره چندین بار ایاز خان رو ول کرده و رفته. بعدشم با بساطت من برگشته. خیلی از ایاز خان میترسه، ولی چون پدرش املاک زیاد داره و اسب داره خیلی غرور گرفتتش. از اینکه من برای ایاز خان زن گرفتم خیلی دلخور ازم. پسر من وارث نیاز داره. بچه میخواد. نباید پاسوز اون بشه که. همیرا جان، امثال شهره برای من ارزشی ندارن. اون اونقدر بی‌ادبی و بی‌حرمتی رو خوب بلده که جایی برای بخشش نذاشته. اگه ایاز هوادارش نبود تا الان یه تار مو رو سرش نذاشته بودم. 8 سال اینجاست و هر بار خواستم عروس بیارم یه سنگی انداخت. اما این بار انگار قسمتم با من یار بود. توی دلم گفتم ای کاش این بارم یه سنگی مینداخت. و من الان منتظر عشق خودم بودم. منتظر علی بودم. وای که اگه علی می اومد و میدید نیستم چقدر میشکست. چقدر داغون میشد. صدای باز شدن دوباره در ما رو به طرف خودش کشید. همون پسری بود که توی استبل دیده بودم. با یالا اومد داخل. وارد که شد نگاش کردم و گفتم چیزی شده؟ چرا اومدین؟ پسر نگام میکرد و خانم بزرگ با تعجب گفت همو میشناسید؟ نگاش کردم و گفتم خانم بزرگ توی استبلتون دیدمش. من قبلا کارگرتون رو تو ده ندیده بودم. اهل اینجا نیست؟ چنان خانم بزرگ سرفه کرد که چای از دهنش روی خودش باشید و با چشم و ابرو به هم چیزی میگفت که متوجه نمی شدم. اون پسر سر سفره نشست و من با تعجب به حرکاتش خیره بودم. رو به خانم بزرگ گفتم فکر نمی کردم اینجا اینقدر همه با هم راحت باشن. بیرون از اینجا مردم میگن اینجا خیلی قوانینش سفت و سخته. همه از هم جدا هستن. کارگرها حق ندارن سر سفره با اربابشون بشینن. اون پسر سرفه‌ای کرد و خدمتکار با سینی نیمرو اومد داخل. سینی رو جلوش گذاشت و گفت ایاز خان چیزی نیاز ندارید؟ فقط دست تکون داد و اون خدمتکار بیرون رفت. لقمه تو دهنم مونده بود. اون ایاز خان بود. با دستم پیراهنم رو مچاله کردم و میفشردم. من چی کار کرده بودم؟ با نگاهم به خانم بزرگ پناه بردم و اونم با چشماش گفت آروم باشم. پس اون ایاز خان بود. شوهر من. همونطور که داشت لقمه های بزرگ نیمرو میگرفت و نگاهمون نمیکرد گفت خانم بزرگ حالتون چطوره؟ خانم بزرگ گفت خوبم مادر. صبح اومدم اتاقتون اما نبودی. گفت اسبا یکیشون زایمان داره. فردا باید برم دکتر بیارم از شهر. خانم بزرگ گفت با همیرا آشنا شدی مادر؟ سرشو بالا گرفت. نیم نگاهی به هم انداخت و گفت گلچین کردی از مردمت. خانم بزرگ با لبخند رضایتی که روی صورتش نشسته بود گفت آره پسرم. هم صورتش زیباست هم قلبش پاکه. ببین دستچین دست خداست. ایاز خان گفت تو استبل باهاش آشنا شدم. گفت خانم ایاز خان هستم. بس خجالت داشتم آب می شدم. کاش زمین دهم باز می کرد و منو همون موقع می بلعید. خانم بزرگ حالمو فهمید و گفت چه خوب که با هم آشنا شدین. دیشب چرا نرفتی اتاق عروست؟ اونجا هجله تو نبود پسرم؟ با باز شدن دوباره در و ورود زنی جوون سکوت همه جا رو گرفت. حدس می زدم شهره باشه. سلام کرد و با صورت اخموش با فاصله از خانم بزرگ نشست. تو صورتم بارها و بارها یواشکی نگاه کرد و توی نگاهش چیزی جز خشم نبود. دستام بیشتر از قبل می لرزید و حتی نمیتونستم دیگه چیزی بخورم.
شهره با صدای لرزونش گفت ایاز خان، بعد از صبحانه میشه منو ببرید خونه پدرم؟ ایاز خان بدون اینکه نگاه کسی کنه و همونطور که فقط نون و نیمرو میخورد گفت نه. شهره دوباره گفت موندن من اینجا اشتباهه. نمیتونم نفس بکشم. نمیتونم حرف بزنم. نمیتونم از اتاقم بیرون بیام. ایاز خان حرفشو برید و گفت پس تو اتاقت بمون. شهره با عقل سرشو پایین انداخت. چه دنیایی بود. یکی به خاطر بچه دار نشدن و یکی به خاطر اینکه به عشقش نرسیده بود توی دلش خون به پا بود. شهره یه تیکه نون کند و توی دستش نگه داشته بود. حتی نمیتونست اون رو تو دهنش بذاره. حواسم از شهره پرت شده بود. با خودم میگفتم من چی گفتم به ایاز خان؟ چرا فکر کردم اون خدمتکاره؟ خانم بزرگ به هم اشاره کرد که چایم سرد شده، ولی من از گلوم هیچ چیزی پایین نمیرفت. ایاز خان روبروم نشسته بود. شهره دستاشو توی سفره تکون داد تا خورده های نون بریزه و گفت نوش جون همگی. روی زانو خواست بلند بشه که ایاز خان گفت هنوز صبحونه که نخوردی. کجا میخوای بری؟ انگار همون یه جمله کافی بود که شهره بشینه و به زور لقمه بگیره. موهاش رنگ شده بود و تا کمرش میرسید. چشمای آهویی داشت و مثل اسمش واقعا زیبا بود. موجه های بلندش تا ابروش فر خورده بود و یه زنجیر پلاک ظریف طلا توی گردنش برق میزد. از ته دلم خواستم خدا بهش بچه‌ای بده و ایاز خان منو طلاق بده. اون مرد ترسناکی به نظر می رسید. شهره با 8 سال زندگی اینطور ازش حساب می برد. وای به حال منی که حتی انتخاب خودشم نبودم. چقدر با علی مقایسش کردم. اونا چقدر فرق داشتن. چقدر زندگی ها متفاوت بود. با علی قرار بود از صفر بسازیم و اینجا هر چی می خواستی شسته و آماده برات می آوردن. ایاز خان خدا رو شکر کرد و رو به من گفت دنبالم بیا. خانم بزرگ ترسید و با عجله گفت کجا میبریش مادر؟ ایاز خان کتش رو از روی رخت آویزه روی دیوار برداشت و گفت از چی میترسی مادر؟ گفت نترسیدم. فقط اون تازه عروس این خونه است. جایی نره بهتره. با چشماش سکوت رو روی لبای خانم بزرگ آورد. برای لحظاتی ترسیدم. اون میخواست چیکار کنه؟ انگاری شهره خوشحال شده بود. با زانوهای لرزون بلند شدم. رو به خانم بزرگ گفت منتظر من نباشین. شما نهارتون رو بخورین. خانم بزرگ که معلوم بود حسابی مستعسل شده با عجله بلند شد و گفت کجا میبریش؟ ایاز جان من کاری نکن آبرون بره. اون الان زن عقد کرده ی توه. همه ده و همه آبادی ها میدونن اون زنته. شهره لبخند روی لباش نشست. از زجه زدن خانم بزرگ انگاری لذت می برد. ایاز خان نگام کرد و گفت عجله کن. از رو اجبار دنبالش راه افتادم. جلوتر می رفت و هر کسی سر راه بود می ایستاد و دست به سینه نگاش می کرد. یه لحظه با خودم گفتم نکنه جلاده که همه اینقدر ازش می ترسن. از راه بله منو برد بالای پشت بوم. ترسیدم که نکنه میخواد پایین پرتابم کنه. پشت من کنار دورشین ایستاد. همونطور که دستاشو پشت سرش قلاب کرده بود گفت بیا جلوتر. پاهام یاری نمی کردن. با ترس جلو رفتم. کنارش ایستادم. ازش خیلی کوتاه‌تر نبودم. ما چند تا خواهر هممون قد بلند بودیم. درشت هیکل نبودیم ولی ریزم نبودیم. با دستش به جلو روم اشاره کرد. همه ده رو میتونستم ببینم. انگار همه جا زیر پاهامون بود. رودخونه، درختا، دشتای بزرگ، زمینای کشاورزی. همونطور که متحیر نگاه میکردم گفت این همه جا رو میبینی؟ توانم رو جمع کردم. حرف زدن جلوی روش حالا که فهمیده بودم ایاز خانه خیلی سخت شده بود. گفتم بله میبینم. گفت من خانه این آبادی هستم. حرف من نه نداره دنبالش. اگه یه بار گفتم نه، نمیپرسی چرا، نمیگی چشم. فقط سکوت میکنی. سکوت. رفت و آمد باید با اجازه من باشه. خاله زنک بازی و حرف بردن و حرف آوردنم نداریم اینجا. وقتی با مادرم صحبت میکنی با آرامش و احترام حرف میزنی. به پر و پای شهره هم نمیپیچی.
این عمارت قانون داره. باید اجرا کنی. نیم نگاهی بهش کردم و گفتم ایاز خان، شما از سر صبحی از توی استبل از من دلخور شدین. حق دارین. من که نمیشناختم شما رو. ولی منظوری هم نداشتم. نگاهم نکرد و همونطور که با سینه صاف به روبرو خیره شده بود گفت نه، دلخوری برای بچه هاست. من اگه از دست کسی ناراحت بشم همونجا گردنشو میشکونم. آب دهنمو به زور قورت دادم و گفتم اگه دلخور نیستین چرا تو صورتم نگاه نمی کنین؟ مگه من صورت زشتی دارم؟ و اینکه ایاز خان، مگه اینجا سربازخونه است؟ مگه قوانین برای سربازخونه ها نیست؟ خونه آدم باید امن‌ترین نقطه برای هر زن و مردی باشه. باید آرامش توش باشه. زن باید توی خونه شوهرش خوش باشه. دلش خوش باشه. نه اینکه از ترس دلش خون باشه. شما قوانین تعیین میکنی ولی یک کلمه هم از شروع زندگی نگفتین. دیروز منم به خواسته خودم عروس نشدم. مثل همه دخترای آبادی که به خواست خودشون عروس نمیشن. بزرگترا میپسندن و ما باید بگیم چشم. اگه خان امر کنه که دیگه مجبوریم بگیم چشم. منم از روی میل باطنی اینجا نیستم. شوهرم رو حتی تو عروسیم ندیدم. توی استبل شوهرم، محرمم، جلوی روم بود. اما من یه غریبه تصورش کردم. زندگی که شروعش اینقدر سرد باشه، وای به حال آخرش. همونطوری که دل شما اینقدر سنگین و پر از درد شده از اومدن من، دل منم پر از درده. از اومدن خودم به اینجا. آخه من کجا و خونه اربابی کجا؟ ایاز خان، من به چشم گفتن عادت دارم. به شما هم میگم چشم. با اجازتون. داشتم از کنارش میگذشتم که بازومو چسبید. دستش دور بازوم پیچیده شد. محکم تو دستش گرفته بود. قلبم داشت از سینه بیرون میزد و با ترس آب دهنمو قورت میدادم. با خودم میگفتم این حرفا چیه میزنی دختر؟ چطور جرأت کردی جلوی خان این حرفا رو بزنی؟ ای کاش زبونم لال میشد و این حرفا رو نمیزدم. توی همین افکار بودم که سرشو به طرفم چرخون. چقدر نگاه کردم به چشماش ترسناک بود. اما به ترس عجیبی انگاری من ترسی نداشتم. انگاری جلوش یه شیر ماده بودم که هر لحظه میخواستم با دندونام تیکه تیکش کنم. نمیدونم این جرأتو از کجا پیدا کرده بودم. به هم خیره شده بود و گفت این همه جسارت توی یه دختر بچه چه کار میکنه؟ مگه چند سالته؟ آروم گفتم ایاز خان، من 15 سالم تموم شده. بچه رو که شوهر نمیدن. بچه رو که برای بچه دار شدن نمیفرستن تو خونه ای که دل شوهرش با کس دیگه ایه. تو خونه ای که فقط قراره براشون بچه بیاره و یه بارم کسی از دلش خبر نداشته باشه. گفت به اجبار آوردنت اینجا؟ گفتم نه. ایاز خان گفت پس چرا اینقدر سر دل ترس خوابیده؟ آروم گفتم ازم نپرسیدن دوست دارم بیام اینجا یا نه. رخت سفید تنم کردن و آوردنم اینجا. خود شما هم میلی نداشتین. وگرنه دامادی که نیاد توی حجله عروسش یه جواب برا کارش داره. و اون بی‌تفاوتیه. ادامه ندادم. اما اون لحظه اون همه کلمات رو چطور به زبون آوردم خودم هم هنوز نمیدونم. اون جسارت رو از کجا پیدا کردم بازم نمیدونم. ایاز خان دستش رو روی سرش گذاشت و همونطور که میخندید گفت وای خدای من، این چی آوردی مادر؟ با باز شدن در اتاق مامان همیرا هم مثل من ترسید. مامان با ببخشیدی گفت آخ ترسوندمتون. شهرام اومده سراغتون رو میگیره. شکری هم با لیدا اومده. دنیا جان، مامان بیا پایین، ولی یه وقت حرفی نزنی یا. مامان همیرا دستمو فشرد و گفت چیزی نمیگه، برو که اومدیم. مامان لبخند رضایتمندی روی لباش نشست و رفت. مامان همیرا بلند شد و گفت بیا بریم دنیا جان. گفتم مامان همیرا.
جوری صداش زدم که با تعجب نگام کرد. ابروهامو تو هم گره کردم و گفتم اینا رو که تعریف میکنی یه سوال دارم. چرا میگی سالگرد ازدواجت این فصل بوده؟ الان بهاره و شما زمستون عروس شدی. مامان همیرا خندید و گفت بیشتر از موهای سرت زندگی من اسرار داشته دخترم. همونطور که به طرف در میرفت گفتم چه سرگذشتی داشتی؟ ایاز خان خیلی مرد برازنده‌ای بوده. هنوزم به علی فکر میکنید؟ حتی نچرخید نگام کنه و گفت بیا دختر، بیا بعدن حرف میزنی. دنبالش رفتم توی پذیرایی. سلام کردم و لیدا برام قیافه میگرفت. به اون قیافه گرفتناش همیشه عادت داشتم. خواستم بشینم که بابا گفت دنیا جان بابا، برو دنبال دانیال بگو بیاد داخل. پسره رو توی آلاچیق نگه داشته. بابا هنوزم از چیزی خبر نداشت که اون پسره شاهزاده رویایی دخترشه. رفتم بیرون و همونطور که با آلاچیق نزدیک می شدم وحید و دانیال بیرون اومدن. وحید با دیدنم گفت چرا یه چیزی تنت نمی کنی؟ مریض میشی یا؟ به دانیال اشاره کردم و خودش متوجه شد. دانیال ازش خداحافظی کرد و رو به من گفت زود بیایید. خودش رفت داخل. وحید به طرف در حیاط رفت. من حواسم بود کسی نگامون نکنه. با فاصله ازش قدم برداشتم. جلوی در که رسید به طرفم چرخید و گفت بهت خوش بگذره دنیا خانم. گفتم چرا نموندی؟ قبلا که همیشه میموندی و از خدات بود. گفت الانم بودن پیش تو از خدامه، ولی نه با حضور لیدا. گفتم لیدا باید به دیدن تو عادت کنه. مگه قرار نیست از این به بعد فامیلش بشی؟ وحید گفت اونا رو ول کن. تو چقدر با این شالت خوشگل شدی. نگاهی به شالم کردم. خودش برام خریده بود و با لبخندی گفتم سلیقه عشقم حرف نداره. نگاهی به شالم کردم که خودش برام خریده بود و با لبخندی گفتم سلیقه عشقم حرف نداره. گفت با همین شیرین زبونیات دلمو دزدیدی. دزد جانم، برو بذار برم ببینم خونمون چه خبره. چه کار میتونم بکنم با مادرم؟ وحید آروم انگشتای دستمو فشرد و گفت آسمونم باشی به دستت میارم. گفتم خیلی خوبه که هستی وحید. از اینکه اون موقع جرأت داشتم که بهت بگم دوستت دارم خدا رو شکر میکنم. نمیدونی سرگذشتی رو دارم میشنوم که حتی نتونست برای عشقش بجنگه. وای وحید، اگه ما قدیما به دنیا می اومدیم و منو به زور شوهر میدادن، من بدون تو چی کار میکردم؟ حتما خودمو میکشتم. وحید لبخندی زد و گفت چه قدیم، چه الان، چه آینده. تو هر زمانی به دنیا می اومدی همینطور نترس و جسور بودی. خندیدم و گفتم خوبه که نترسیدم و الان دارمت. آهی کشیدم و ادامه دادم هرچند هنوزم مشخص نیست چی قراره بشه و به هم برسیم یا نه. با اخ گفت برو تو، اینقدر ناامید نباش و آیه‌ای هست نخون. دور شدنش رو نگاه کردم و براش دست تکون دادم. چقدر برای من عزیز بود. انگاری وحید برای من هوا بود و من نفس میکشیدمش تا زنده بمونم. رفتنش رو نگاه میکردم. خودش نمیدونست، ولی وقتی اسم لیدا رو کنارش می آوردن از حسادت خفه می شدم. سفره شامو پهن کردیم و با محبوبه ظرفا رو می چیدیم. محبوبه با اخ گفت خانم چسبیده زمین، انگار ملکه است. منظورش لیدا بود. خندم گرفت و گفتم لابد ملکه است دیگه، ما هم خبر نداریم. معصومه گفت تو اون اتاق با مامان همیرا چی می گفتین اون همه وقت؟ گفتم چیز خاصی نمی گفت. داشت از قدیما و گذشتش برام تعریف می کرد. گفت قدیما انگار اون موقع ها مامان همیرا خیلی خوش بوده. عروس اربابی بوده. یه چیزایی می دونم. مامان دیسای برنج رو آورد و دیگه حرفی زده نشد. توی سکوت شام خورده شد و ظرفا جمع شد. دیگه کسی در مورد وحید حرفی نزد. لیدا زیاد نموند و همش بهونه می آورد که برن. خیلی زود رفتن، ولی نذاشتم محبوبه بره و شب کنارمون موندن.
2 روزی میگذشت و من دلشوره رو با خودم داشتم. میترسیدم از مخالفت‌های مادر وحید. اون چرا داشت جلوی پامون سنگ میذاشت؟ وقتی میدونست وحید منو میخواد. اون لیدا رو پسندیده بود و این واسه من سخت بود. وحید رو ندیده بودم و فقط فرصت کرده بودیم تلفنی صحبت کنیم. بالاخره مادرش تماس گرفت و برای خواستگاری روز مشخص کرد. استرس روز خواستگاری خیلی زیاد بود. فکرشم نمی کردم اون روز اونقدر استرس داشته باشم. بابا وحید رو خوب میشناخت و اول خیلی تعجب کرد. مامان میوه خوری و پر از میوه کرد و گفت شهرام، پدر وحید رو یادت میاد؟ گفت آره یادم میاد. اتفاقاً همین چند وقت پیش توی نونوایی دیدمش. من فکرشم نمی کردم وحید یه روزی از ما دختر بخواد. مامان فکر می کرد من و مامان همیرا نمیشنویم و آروم گفت خیلی وقت خاطرخواه همن. بابا گفت پس چرا مادرش رو فرستاده خونه شکری؟ گفت اشتباه شده. وگرنه اون پسر از اولم دنیا رو میخواسته. مامان نمیخواست که بابا چیزی از مخالفت مادر وحید بفهمه. دامن کرم رنگی تنم کردم و یه شومیز طلایی، یه روسری کوچیکم روی سرم انداختم و گرهش زدم. یه تیکه از موهای جلوی سرم و بیرون ریختم و توی آینه رژ لبم رو تمدید میکردم که مامان اومد داخل و گفت آماده ای؟ زنگ بزن ببین دانیال و محبوبه کجا موندن. چقدر دیر کردن. هنوز حرف مامان تموم نشده بود که صدای سلام محبوبه نظرمون رو جلب کرد. مامان همیرا که چادر گلدارش رو روی سرش انداخته بود و توی پذیرایی نشسته بود گفت خوش اومدی خانوم، خوش اومدی عروس قشنگم. محبوبه بعد از احوالپرسی با مامان همیرا اومد توی اتاقم. صورتمو توی آینه نگاه کرد و گفت خاک تو سر اون مادر که تو رو نخواد برا پسرش بگیره. اگه من داداش داشتم تو رو برا اون میگرفتم. دانیال با خنده گفت خدا رو شکر که داداش نداری. به هم چشمکی زد و توی پذیرایی آماده منتظر اومدنشون بودیم. مامان ته دلش از مادر وحید دلخور بود و یه میز بی‌نظیر و شیک چیده بود و میخواست مادر وحید ببینه از چه خانواده‌ای داره دختر میگیره. از لحاظ مالی ما بهتر از اونا بودیم. پدر بزرگم خانزاده بود و خیلی زمین و املاک داشت که همشون به بچه‌هاش رسیده بود. مامان برعکس همیشه که با چادر توی مهمونی‌ها و مراسم‌ها میومد، اون شب چادر سر نکرد و کت و دامن سرمه‌ای رنگی تنش کرده بود. طلاهاشو به دور خودش آویز کرده بود. محبوبه به من نگاه کرد و با چشم به پلاک و زنجیر بلند مامان که توی گردنش انداخته بود اشاره کرد و هر دو ریز ریز خندیدیم. صدای زنگ آیفون ضربان قلبمو شدت داد. اومد. بالاخره عشقی که همیشه انتظارشو داشتم برای رسمیت بینمون اومد. برای یه عمر عاشقی اومد. نفس عمیقی کشیدم و بابا برای باز کردن در رفت. دانیال اجازه نداد خانواده عمو یا عمه رو دعوت کنیم و گفت اولین جلسه باید خصوصی باشه. میدونستیم که پدر و مادر مامانم اگه بشنون حتما دلخور میشن. اما دانیال اجازه نداد. صدای خوش آمدگویی اونا به دل من استرس مینداخت. میدونستم با دل خوش نیومدن. حس میکردم. وای که وقتی وحید اومد داخل نتونستم جلوی لبخندمو بگیرم. اون کت و شلوار توسی تو تنش و موهایی که بالا زده بود. عطرش همیشه مستم میکرد. چشمامو بستم و عطرشو که به مشامم میخورد بو کشیدم. سبد گل بین دستاش بود. نمیتونستم ازش چشم بردارم. متوجه بقیه نبودم که میومدن داخل. از وقتی خودمو شناختم دل باختش بودم. بغض کردم. اگه میشد های های گریه میکردم. تا تونستم تو دلم خدا رو شکر کردم. به مامان همیرا نگاه کردم. یاد جمله هاش قبل از اومدن وحید افتادم. چقدر دلش ناآروم بود. دستامو تو دست گرفت و گفت دخترم، قسمت هر چی باشه همون میشه. درست جنگیدن لازمه. ولی تا خدا نخواد برگی از درخت نمیافته. رفتم تو بالکن و گفتم خدایا قسمت هم باشه. وحید رو خودت قسمتم کن. مادر وحید اومد داخل. سلام کرد و حتی نگاهش رو به طرف من ننداخت. دلمو بد جوری شکون. پدر وحید عمو حامد رو همیشه یادم میومد. هر وقت از سر کار میومد تو ساک غذاش برای وحید و خواهرش خوراکی میخرید.
چند سالی بود که ندیده بودمش و الان بعد از سالها میدیدمش. چقدر دلم میخواست هر چی که دارم و ندارم همه رو بدم، ولی وحید برای همیشه پیشم باشه. همگی نشستن. عمو حامد با لبخند و صورت چروک خورده‌اش نگام کرد و گفت به به، ماشاءالله، چقدر بزرگ شدن بچه‌ها. وقتی خانواده وحید توی عروسی دانیال نیومده بودن، باید میفهمیدم که مادرش دلیلی داره برای این کار. انگاری میخواستم کنکور بدم یا امتحان رانندگی جلوی افسر داشتم که اونطور نفسم بند میومد. مامان خودش رفت و با سینی چای برگشت. خواهر و مادر وحید کنار هم نشسته بودن. دامادشون آقا جواد پسر یکی از باغدارای اون منطقه بود و حسابی دستش به دهنش میرسید. زیرزیرکی به وحید نگاه کردم. همون لبخند یواشکیش برا من کافی بود. آقا جواد با لبخندی گفت چه افتخار بزرگی. وحید باعث شد من پا توی این خونه بذارم. از بچگی تعریف ایاز خان رو از همه شنیده بودم و دوست داشتم از نزدیک ببینمش. بابا شهرام گلویی تازه کرد و گفت عذرخواهی میکنم. امروز نیستن، ولی بعداً میان خدمتتون. آقا جون این فصل از سال و هیچ وقت اینجا نیستن. اگه مامان همیرا رو میبینید که پیش ماست، به خاطر کسالتیه که داره. آقا جواد گفت خدا بد نده، چرا کسالت؟ بابا گفت مادر افت فشار داشت و الان به شکر خدا بهتره. آخر همین هفته هممون میریم پیش آقا جون. دانیال با روی باز گفت آقا جواد منو دیدی؟ انگار آقا جونمو دیدی. به قول مادر بزرگم انگار جوونیای خودشم. فقط دوره خان و خانبازی و ارباب نیست، وگرنه الان شما می اومدی تو خونه اربابی خواستگاری خواهرم. مادر وحید مهوش خانوم با لبخند پر از کنایش گفت خدا رو شکر که دورش تموم شده. نگاه وحید رو دنبال کردم. سعی داشت مادرش رو آروم کنه. عمو حامد چایش رو نوشید و بدون تعارف کردن میوه‌ش رو پوست گرفت و گفت خب آقا شهرام، ریش و قیچی دست شماست. ما از این محل رفتیم، ولی وحید اینجا موند و تو خونه شما بزرگ شد. دلش هم اینجا گذاشت. بابا لبخندی زد و گفت بزرگوارید حامد جان. چی بگیم که جوانترا خودشون عاقل‌ترن. ما میخواستیم مراسم خواستگاری واسه زمانی باشه که آقا جونم هم هست، بزرگ ماست و ما هم احترامش رو واجب میدونیم، اما ظاهراً عجله‌ای شد. مهوش خانوم حرف بابا رو برید و گفت ما عجله‌ای نداریم. دوست دارین باشه برای هر وقت که آقا جونتون اومد. بابا به ما نگاه کرد و سکوت کرد. ضربان قلبم شدت گرفته بود و اگه دستم و مامان همیرا نمیفشرد حتما گریه میکردم. اون روز دلم به نازکی یه تار موش شده بود. مامان همیرا با لبخندی گفت نه، نمیشه بمونه. وحیدم پسر ماست، سر سفره ما بزرگ شده. دنیا هم مثل اسمش دنیای ماست، کم خواستگار نداره. خانومو با ادب و با کمالات، تا به امروز صدای بلندشو نشنیدم. مثل ما قدیمیا بزرگ شده، هنوز حرمت میشناسه، جلوی ما پا هم دراز نمیکنه. بدون سلام جایی نمیره. همچین دختری کم پیدا میشه. البته محبوبه و عروسامم تو خانومی لنگه ندارن. خوش به سعادت آقا وحید که چه انتخاب قشنگی داشته. دختری رو پسندیده که برای زندگی ساخته شده. چشم و دلش سیره و هر روز باهاش خوشبخت‌تر از قبل میشه. مامان همیرا خیلی قشنگ جواب مهوش خانوم رو داد. با حرفای مامان همیرا همه سکوت کردن و وحید آروم گفت در این چیزایی که شما گفتین شکی نیست. دنیا انتخاب خاصیه و منم اینو خوب میدونم. به روش لبخند زدم و همه لبخندم رو دیدن. وحید بعد از گفتن این جمله آروم خودش رو عقب کشید و چیزی به مادرش گفت. من برای داشتن وحید مصرتر از اونی بودم که از اونا بترسم. بابا رو به عمو حامد گفت چیزی برای پرسیدن نداریم. شکر خدا وحید رو میشناسیم و تاییدشم پسر خودم مهر کرده. مهوش خانوم با لبخندی گفت بله شکر خدا. حاج خانوم، وحید منم کم خاطرخواه نداره.
شکر خدا آقاست. خیلی ها چشمشون دنبالشه. مامان همیرا با آرامش خاصی که همیشه توی صداش بود گفت: خدا رو شکر. خیر از این بود الان اینجا ننشسته بودین برای خواستگاری. فقط مامان همیرا بود که میتونست حالشو درست حسابی بگیره. محبوب پذیرایی میکرد و آقا جواد گفت: اگه اجازه بدین وحید و عروس خانوم برن یه گوشه‌ای حرف بزنن تا ما هم صحبتامونو تموم کنیم. قبل از اینکه کسی نظر بده مهوش خانوم گفت: جواد جان مادر، این چه حرفیه؟ این همه سال حرف زدن، 2 سال مدام با هم قرار دارن، دیگه مگه حرفی هم گذاشتن بمونه؟ حالا خدا رو شکر که دنیا به سبک قدیمیا بزرگ شده، وگرنه خدا میدونست الان چند تا نوه داشتم که توی خونه پدرش زاییده بود. بابا عصبی شده بود و اگه دانیال آروم زیر گوشش نمیگفت آروم باشه، مطمئن بودم همون لحظه بیرونشون میکرد. خون تو صورت همه نقش بسته بود. چشقوره های وحید و عمو حامد مادرش رو ساکت کرد. وحید بلند شد رفت نزدیک مادرش، خم شد و چیزی توی گوشش گفت و دیگه تا آخر مجلس ما اصلا صدای مهوش خانوم رو نشنیدیم. بابا به من نگاه کرد و اگه موافقت منو نمیدونست همه چی رو به هم میزد. بابا به عمو حامد نگاه کرد و گفت: 114 تا سکه مد نظر ماست. نظر شما چیه؟ عمو حامد گفت: مبارک باشه. وحید خونه و ماشینم داره، از این لحاظ خیالتون راحت باشه. انشالله خوشبخت بشن. بابا هم گفت: منم جهیزیه کامل به دخترم میدم. انشالله مبارکشون باشه. بابا که مشخص بود حسابی دلخوره ادامه داد و گفت: ما رسم صیغه نداریم. یعنی اصلاً آقا جونم اجازه نمیده. برای عقد شما وقت بگیر، محضر بریم و برگردیم تو همین خونه خودمون یه جشن کوچیک عقد براشون میگیریم. عمو حامد بلند شد، اومد سمت من و گفت: محرم و نامحرم برا من نیست، اون جای دخترمه. خم شد و سرمو بوسید و گفت: مبارک باشه بابا جان. اشک تو چشمام حلقه زد. مهوش خانوم با اخم از توی کیفش یه جعبه آورد بیرون و روی پای وحید گذاشت. وحید جلو اومد و گفت: حلقه نشون رو خود داداشم خریده، اجازه بده دستت کنم شیرینی بخوریم. دستمو جلو بردم که مامان همیرا دستمو گرفت و گفت: نه. همه با تعجب نگاش کردیم، ولی نگاه مهوش خانوم خوشحال بود. مامان همیرا نگام کرد و گفت: ما بد میدونیم کسی انگشتر دست عروس کنه. خود داماد باید این کارو کنه. آقا وحید پسرم، خودت زحمتشو بکش. آقا جواد لبخندی زد و گفت: درسته حاج خانوم، ولی ما حساب محرم و نامحرمی رو گفتیم. واسه همین وحیده میخواست دستش بندازه. مامان همیرا با عشق نگاه هم کرد و گفت: اینا دلاشون به هم محرمه. محرم و نامحرم برای زبون آدماست که بتونن خودشونو کنترل کنن و دلی رو نشکنن. بلند شو پسرم، جلوی خونواده هاتون دستش کن. وحید بلند شد و جلو اومد و گفت: با اجازه بزرگترا. روبروش ایستادم. به هم خیره بودیم. اون تمام من بود. دستمو تو دست گرفت و بارها و بارها قبلا این صحنه رو به مسخره با هم انجام داده بودیم. وحید انگشتر رو توی انگشتم کرد و آروم گفت: برای زندگی با من غرغرو آماده ای؟ منم آروم جواب دادم: از امشب دیگه متعلق به خودت نیستی. اون گفت: خیلی وقته من متعلق به خودم نیستم خانوم. صدای دست زدن محبوبه بلند شد. مامان همیرا از توی شکلات خوری مشت شکلات روی سرمون ریخت و گفت: به خوشی و خوشبختی باشه دخترم. اشک توی چشمام حلقه بسته بود. شیرینی که آورده بودن رو با اشاره محبوبه باز کردم و تعارف کردم. مهوش خانوم برداشت و تو ظرف گذاشت. حواسم بود که حتی دهن نزد. اون مخالفتش رو کامل اعلام کرده بود و مشخص بود که نمیخواد. پسر کوچولوی 4 ساله وحیده به طرف من اومد و گفت: زندایی صداتون کنم؟ با لبخندی گفتم: بله عزیزم. امیرعلی پسر وحیده خیلی شبیه آقا جواد بود. محبوبه دوباره براشون چای آورد و بعد از خوردن عمو حامد گفت: پس شهرام خان، مبارک هر دومون باشه.
من از محضر برای آزمایش وقت میگیرم. مخالفت رو توی صورت بابا میدیدم. ولی نتونست به زبون بیاره و گفت مبارک باشه آقا حامد. تو چشمای وحیدم خیره بودم. چقدر اون برام شیرین بود. یاد عشق مامان همیرا به علی افتادم. مطمئنم اندازه من عاشق نبوده. چون اگه من جای مامان همیرا بودم و وحیدم جای علی، من هیچ وقت تحت هیچ شرایطی از علی خودم نمیگذاشتم. بالاخره مهمونا بلند شدن و با کلی تشکر راهی رفتن شدن. مهوش خانوم نیم نگاهی به من انداخت و گفت خوشبخت بشی. همون کلمه رو هم از روی اجبار وحید به زبون آورد. پاشون رو که بیرون گذاشتن رعد و برق زد و بارون شروع کرد به باریدن. من جلوتر بیرون رفتم تا به احترامشون بایستم. بارون مثل دوش حمام میبارید و مهلت نداد که داخل برم. توی چشم هم زدن سر تا پام رو خیس کرد. مهوش خانوم به پهلوی وحید زد و با پوزخند نگام میکردن. وحید که کفشاشو نیمه پوشیده بود جلو اومد و دستشو روی سرم گرفت. انگار با دست اون من خیس نمی شدم. هر دو زدیم زیر خنده و گفت قراره چترت باشم دیگه. من خیس بشم تو در پناه من باشی. دانیال با لبخندی گفت کی اینقدر تو ذلیل شدی وحید که من خبر ندارم. مهوش خانوم با حرص بیرون اومد و گفت این همه بلا سرم اومده، از بارون دیگه ترسی ندارم. و به سمت در رفت. منم با چشمام از وحید تشکر کردم. اونا که رفتن مامان دورم حوله انداخت و گفت برم یه اسفند دود کنم. زنی که فکر کرده من از خدام دخترمو بدم بهش. مامان همیرا نگام کرد و گفت دنیا جان مادر، چقدر خوبه که اینقدر دوستش داری. با این حرف مامان همیرا قد تو دلم آب شد. خواستم برم سمت اتاق که بابا گفت دنیا. به طرف شرخیدم و گفتم جانم بابا. گفت بیشتر فکر کن. تو اگه از 2 تا از خواستگارات خبر داری 10 تا رو بهت نگفته من رد کردم رفته. چون میدونم هیچ کدوم به درد تو نمیخوره. وحید رو دانیال ضمانت کرده. ولی بازم فکر کن بابا. خجالت میکشیدم. اما از بچگی جسور بودم. دانیال پسر بود ولی من شر اون خونه بودم و آروم گفتم بابا جان اونقدری وجودش رو میخوام که مهوش خانوم هر بارم بخواد جلوی پام کوه بذاره میشکافمش.